یعنی عملی تو به تو همان وقت فایده دارد که نمازی تو، روزه‌ای تو، حجی تو اول بفهمی که لا اله الا الله چی معنی دارد. تو اول توحید رو بفهمی و شرک رو ترک بکنی. برای همین ما میگوییم و علما گفتند که لا اله الا الله همان وقت سبب نجات انسان می شود که انسان علم در بالای این کلمه داشته باشد، عالم معنای این کلمه باشد، دلالت های این کلمه رو فهمد. پس علم این شرط از شرط های صحت کلمه توحید است. کسی که نفهمید و ندانست لا اله الا اللهش درست و صحیح نیست. بارك الله فيكم وحياكم الله وإياكم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وإمام الموحدين وعلى آله وصحبه أجمعين. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران موحدان، شیخ میگویند، یعنی عقیده الرازیان را ابن ابو حاتم بیان میکنند و میگویند که قال الرازیان، ابو زرعة الرازی وفات کننده 264 هجری و ابو حاتم الرازی وفات کننده 277 هجری، یعنی 1200 سال زیاد قبل، گفتند که و من زعم ان القرآن مخلوق فهو کافر بالله العظیم. هر کسی دعوا بکند که این قرآن مخلوق است، کلام الله مخلوق است، این کافر است به الله بزرگ. چگونه کفر؟ چگونه کافر؟ کفرا ینقل عن المله، به همون کفر واقع شده و کافر شده است که از ملت اسلام این کفر انسان را بیرون میکند. هر کسی که کلام الله را که قرآن هم کلام الله است مخلوق بگوید کافر است و از ملت اسلام بیرون است، به کفر اکبر واقع شده. ببینید حالا آن که صفت کلام الله سبحانه و تعالی داخل به مسائل اصولی دین نمی شود. کلام الله سبحانه و تعالی صفت الله است، یکی از بزرگترین صفت الله است، اما دانستنش فقط به واسطه قرآن و سنت است و از اصول دین نیست. اما با وجود همین سلف صالح گفتند هر کسی که کلام الله را مخلوق بگوید کافر است، زیرا که وقتی که یک صفت الله را مخلوق بگویی خود الله را مخلوق گفته ایستاده‌ای. تکفیر بالتلازم المذهب، سلف صالح تکفیر کردند به تلازم مذهبش، یعنی به نتیجه سخنش. البته برادران و خواهران موحدم، در مسئله کلام الله سبحانه و تعالی و در اثبات صفت کلام ذکر آیات ها، احادیث و اجماع سلف صالح را ما در حلقه های اولی شرح السنه و اعتقاد الدین، اصل السنه و اعتقاد الدین بیان کردیم. حالا حاجت نیست که دوباره در این مسئله صحبت بکنیم. شما به همون حلقه های اولی اصل السنه و اعتقاد الدین انشاءالله بازگردید و میبینید که در مسئله صفت کلام الله 3-4 حلقه صحبت کردیم. اما امروزه موضوع ما دوام سخن الرازیان هست. در دوام سخن میگویند و من شک فی کفره ممن یفهم ولا یجهل فهو کافر. و هر کسی که شک بکند در کفری همون کسی که کلام الله را مخلوق میگوید، در حالتی که معنای سخن او را فهمیده شده است، علم دارد و میفهمد، ولا یجهل و به معنای سخن جاهل نیست، فهو کافرون، این هم کافر است. ما به طرز دیگر بیان میکنیم که سلف صالح چی گفتند؟ گفتند
هر کسی که کلام الله را مخلوق گوید، قرآن را مخلوق گوید، کافر است. و هر کسی که دیده و دانسته و فهمیده، معنای همین سخن را فهمیده، دیده و دانسته، همون آدمی که کلام الله را مخلوق میگوید همون را عذر بدهد، عذری بشود، در کفر شک بکند یا که کافر نیست بگوید، خودش کافر است. فهو کافر. این کفر تعیین است، نه کفر نوعی که جهمی ها میگند. فهو، اشاره هو آمد، هو بالتعیین است. فهو یعنی همون آدمی انیق و معینی که کلام الله را مخلوق گفته را کافر نمی شمارد، خودش به سبب کافر نگفتن کافر است. من به همه اهل توحید همچون برادر شما نصیحت میکنم که این کلام سلف را از یاد بکنید. این یک ضربه بر فرق سری جهمی ها، قبوری ها، مداخله ها و حزبی ها است که این کسانی که امروز مجادله و دفاع از مشرکین میکنند آشکار و واضح خلاف مذهب سلف هستند. چرا؟ ما در علم اصول فقه یک قاعده داریم، قاعده من باب اوله هست. یعنی وقتی که در یک چیزی سبوک سلف صالح تکفیر کرده باشند و همون آدم تکفیر شده را کسی که تکفیر نکند وی را هم آزیرش را هم کافر گفته اند، پس چیزهای بزرگ، مسائل بزرگ، کبار المسائل میگن، مسائل کفر اکبر ظاهر و شرک اکبر ظاهر، از این کلام الله دیده باز وزنینتر و سختتر است. در بالا بودن الله، در بالای آسمان ها بودن الله را کسی که این کار میکند، کفرش از کلام الله را مخلوق گفتند وزنینتر و سختتر است. زیرا که الله را در بالا دانستن این از اصول دین است، هم به فطرت، هم به عقل، هم به قرآن و هم به سنت. هزارها دلیل در قرآن ثابت کرده است. اما در مسئله کلام الله این چنین نیست، فقط به قرآن و سنت، در حالتی که در بالای این سلفی این اومد با تکفیر کرده. مسئله جاهل ماندن در توحید، ترک کردن توحید و انجام دادن شرک، این مسئله ها سبحان الله از مسائل هست که از اصول دین است. یعنی باید مسلمان ترک کند شرک را، باید مسلمان علم داشته باشد به توحید، این از اصول دین است. از مسئله کلام الله دیده این مسئله باز وزنینتر، درجه اش بالاتر و سختتر است، مهمتر و اهمیتش باز وزنینتر و سختتر است. سلف صالح گفتند که کسی که کلام الله را مخلوقات کافر است و همین کافر را کسی که کافر نگوید کافر است اگر دیده و دانسته باشد. این قاعده من باب اولا بهتر و خوبتر و سزاوارتر به بالای ترک توحید، جاهل ماندن در توحید و انجام دادن شرک تطبیق می شود. یعنی کسی که جاهل در توحید باشد، کسی که توحید را ترک بکند، کسی که به شرک اکبر و کفر اکبر واقع بشود، این کافر است و مشرک است. و کسی که دیده و دانسته و فهمیده همین انسان را کافر نگوید، خودش کافر است. پس اینجا سلف صالح حکم عازری کافر را، عازری مشرک را بیان کردند و گفتند و من شک فی کفر، و هر کسی که شک بکند در کفر کافر، در حالتی که ممن یفهم، همون انسان‌هایی که میدانند و میفهمند، یعنی دانستند که این به کفر واقع شد، فهمیدند که این عملش کفر است، دانستند و فهمیدند که این به کفر واقع شد، بعد از دانستن و فهمیدن شک در کافر بودنش کردند. ولی چی رسد کافر نگفتند؟ شک کردند. کافر نشماریدن و مسلمان شماریدن این باز وزنین‌تر است. شک این تردد است در بین دو احتمال، آیا مسلمان است یا نیست، گفته شک کرد. شک از جهل است. اصل شک از جهل به وجود می آید.
از همین جهت کسی که در دین شک دارد، کسی که در بالای لا اله الا الله شک دارد کافر است. باید یقین داشته باشد. شک این کفر شک است. معروف است، ابن القیم الجوزی ذکر میکند که ضد یقین است. پس کسی که شک میکند، متردد هست در کفر کافر، در کافر بودنش، در حالتی که میداند که همون آدم کفر اکبر رو کرد، خودش کافر است. فهو کافر، انا من کافر است بعینش. الله اکبر. این سخن را کی گفته شده است؟ این سخن را ابو حاتم الرازی و ابو زرعة الرازی گفته شدند در کتاب اصل السنه و اعتقاد الدین. و این سخن را به اجماع ابو حاتم الرازی ذکر میکنند که این عقیده همه سلف صالح بود. سبحان الله. پس از همین جا ما میگوییم کسانی که عالم هستند و طالب علم هستند، آنهایی که میفهمند که یک انسان به کفر اکبر و شرک اکبر واقع شد، میدانند، حجت های آیت های قرآن را خواندند و فهمیدند، حدیث را و کلام سلف را، دلیل های اهل سنت را میدانند، خواندند و فهمیدند که باید کسی که به شرک اکبر واقع شد مشرک گفته شود، کسی که به کفر اکبر واقع شد کافر گفته شود. بعد از فهمیدن، بعد از علم پیدا کردن و دانستن، باز همین مشرک را مسلمان میگوید این عازری خودش کافر و مشرک شده است، زیرا که دیده و دانسته به کفر واقع شده را مسلمان گفته است، دیده و دانسته مشرک را مسلمان گفته. کافر از جهت این شده است که الله کافر گفتین، الله را دروغ شمارید. الله کافر گفتین، میگد که نه کافر نیست. این از کفر به طاغوت است. کسی که مشرک را مشرک نگوید کفر به طاغوت ندارد. تکفیر مشرکین از ملت ابراهیم است. کسی که مشرکین را کافر نگوید از ملت ابراهیم نیست. تکفیر مشرکین این از رکن اسلام است، از شناخت اسلام است. کسی که مشرکین را تکفیر نکرد، دیده و دانسته، این اسلامش صحیح نیست. پس از همین جهت عازری، عاذر المشرک، در خطر بزرگ قرار دارد. و این بود کلام سلف، این بود کلام سلف. بارک الله فیکم. همه علما همین را ذکر میکنند، همه علما همین را ذکر میکنند. باری دیگر تکرار میکنیم، زیرا که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در مسائل خیلی هم مهم و بزرگ یک مسئله را یک چند بار تکرار میکردند. مسئله امین است که اگر سلف صالح آمده در یک مسئله که از اصول دین نیست اینقدر سخت گرفته باشند، عازرش را کافر گفته باشند، عازری کلام الله را مخلوق گوینده را تکفیر کرده باشند، پس از باب اولا هست که کسی که الله را در بالا بودنش را انکار میکند کافر گفته شد. از باب اولا هست که کسی که قبر پرستی، توبه یا که بگویم عبادت را به قبر انجام میدهد و ذبح و نذر و غیر عبادت ها را به قبر انجام میدهد، چی؟ این را مشرک گفته و عذرش را مشرک گفته شود. پس از باب اولا هست که کسی که حاکم هایی که مطلقاً به حکم غیر الله حکم میکند اینها را کافر نگوید، اینها را طاغوت پرست و کافر گفته شود. پس من باب اولا هست که کسی که تارک التوحید، جاهل عن التوحید را مسلمان میگوید، عاذر المشرک کافر گفته شود، اگر علم داشته باشد و دیده و دانسته و فهمیده باشد. اما اگر یک آدم جاهل، یک آدم موحد است اما جاهل است، بله میگوید کسی که شرک اکبر کند من کافر میگویم، بله میگوید کسی که کفر اکبر کند من کافرش میگویم، اما در بالای یک آدم معین بیاید و اختلاف بکند، بگوید که من همین آدم معینی که امروز شرک اکبر را کرده شده است از سبب بعض شبهه ها تکفیر کرده نمیتونم، بگوید در همین حالت ما این انسان را تکفیر نمیکنیم، زیرا که جاهل است، یک جزئی را نفهمید، بیان میکنیم، حجت را بعد از این تکفیر میکنیم. چخیلی که
در اینجا کلام سلف را ذکر کردیم. بارک الله فیکم. پس بارک الله فیکم. اما یک انسان بیاید و بگوید که من یک آدم موحد هستم، از مردم عامه هستم، اصلا مشرکان نباید تکفیر کرده شوند، اصلا نباید کسی که به کفر اکبر و شرک اکبر واقع میشد تکفیر کرده نباید شوند، بگید اینم کفر است، زیرا که اصل تکفیر را انکار کرده شده است. ما به همون جاهل عذر میدهیم که در مسئله عاذر بودنش اصل تکفیر را قبول بکند، اصلی تکفیر مشرکین و تکفیر کفار را قبول بکند، اما در بالای یک آدم معین شبهه داشته باشد. بارک الله فیکم. انا این بود که در کتاب اصل السنه و اعتقاد الدین حکم عاذری ها از زبان سلف صالح بیان شد. پس کسانی که مغرور هستید به علمای جهمیتون، مغرور شدید به این منهج جاحدی، به این منهج جرجیسی، به این منهج قبوری ها توبه بکنید و به سوی منهج سلف صالح بازگردید، زیرا که رسول الله گفتند صلی الله علیه و سلم خیر القرون قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم فنسي اذكر الثالثه او لا. پیامبر میگویند بهترین قرن من است، بعد از این آمده قرن و بعد از این آمده قرن، سه قرن یک، قرن دو و قرن سه. قرن گفته عصر را نمیگویند، قرن گفته یک طبقه را میگن. قرن اول صحابه، قرن دوم تابعین و قرن سوم تبع تابعین. و حالا اجماع را ذکر کرده شدند در این کتاب که عقیده همه سلف صالح همین بود، یعنی همه این سه قرن، و ما عقیده من را از همین جا میگیریم. بارک الله فیکم. اما سوال به وجود می آید که اول منشأ این بدعتی جهل را عذر گفتن در این بین امت کی به وجود آمد؟ اولین کسی که عاذری شد، جهل را عذر گفت، این کی بود و در عصر چند بود؟ بارک الله فیکم. اولین کسی که جهل را در کفر اکبر و شرک اکبر عذر دانست و حتی که نتیجه سخنش عذر دادن به یهود و نصارا رفت، این جاحظ بود. جاحظ گفتن یک انسان در زمان سلف صالح بود، در عصر سه. چه خیلی که دکتر ایمن ابن سعود العنقری حفظه الله، یکی از علما و مشایخ اهل سنت در جماعت که در یونیورسیتی اسلامی امام در ریاض درس میدهند، در منشأ و پیدایش تاریخی این بگویم عاذری ها صحبت کردند. و شیخ عبدالمجید خان سیندی در کتابشان که خیلی هم کتابی نفیس است، خیلی هم کتابی بزرگ است، الایضاح و التبیین فی حکم عذر المشرکین بالجهل، ایضاح کردن و آشکار کردن در حکم عاذرهایی که مشرک ها را به جهل عذر میدهند، کتاب نوشته و عاذری ها را تکفیر کرده. البته این شیخ در مذهب احمد ابن عمر الحازمی، یعنی به همین مذهب از قول دومی اهل سنت و جماعت هستند، لیکن در اینجا کلام جاحظ را خوب به دقت و خیلی هم با یک نازکی هایش نقل میکنند که اولین کسی که انا همین سخن را ذکر کرد این جاحظ بود. اخزاه الله که امت را خیلی هم به شکست برد. جاحظ چی گفت؟ ان مخالف ملت الاسلام اذا نظر فعجز عن درک الحق فهو معذور غیر آثم. گفت همانا که هر کسی که مخالف به ملت اسلام باشد، زمانی که نظر کرد به اسلام، به دین اسلام نظر کرد، به قرآن و سنت و به دین و به شریعت نظر کرد، اما عاجز ماند از درک حق، یعنی حق را فهمیده نتوانست و جاهل ماند، فهو معذور غیر آثم.
از سبب جاهل بودنش گفت این معذور است و گناهگار نمیشود. این سخن البته ما از همین جهت میگیم که عذری هایی که به مشرک های قبوری ها عذر میدهند، خواهند یا نخواهند، نتیجه سخن اینها تلازم المذهبی اونها معال قولشان باز میگردد به این که المال و المآل، قولشان باز میگردد به این که یهود و نصارا هم عذر میدهند. بعضیشون میگن که نه، ما فقط مشرکای منتسب به اسلام را جهل عذر هست میگیم، اونها رو مسلمان میگیم، یهود و نصارا رو کفر میگیم. پس شما باطل میگوید، زیرا که وقتی که جهل را عذر گفتید شما مجبور هستید که به یهود و نصارا عذر بدید. چه خیلی که علمایی که یک قسم از علمای شما جهل را عذر است گفتند و بالاخره آهسته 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 رفتند و گفتند که یهود و نصارا را تکفیر معین کرده نمیتوانی، به مانند طلعت و زهران و غیر از مداخله و این جهمی ها. به این جاهز علمای سلف رد زدند و همین جاهز را علمای سلف خیلی هم انکار شدید کردند و یک باره تکفیر کردند به خاطر عاذری بودنش. انا این دومین حجت ما از سلف صالح. حجت اولینمون به اجماع بود که عاذری لا مشرک گفتند اگر عالم باشد، عاذری که عالم است و فهمید، یا یک طالب علم است یا یک آدمی است که فهمید دیده و دانسته عذر داد، این را به اجماع ابو زرعة الرازی و ابو حاتم الرازی گفتن که کافر شد. حالا باشد دومین حجت ما این تکفیر سلف صالح جاهز را. سلف صالح جاهز را تکفیر کردند و عبید الله العنبری المعتزلی را هم تکفیر کردند. و یک نفری دیگر بود همراه جاهز که عبید الله العنبری المعتزلی گفته میشد که انا همین معتزلی هم چی کرد؟ سبحان الله، جهل را عذر گفت. جهل را عذر گفت. حتی خودی معتزله ها ذکر میکنند و ردش میزنند و غیره. همه علمای سلف به جاهز رد زدند، گفتند که این سخن باطل است. جهل در شرک اکبر، در کفر اکبر، در مسائل اصول دین عذر نیست. کسی که توحید را ترک میکند کافر است و کسی بیاید و همین کافرها را، همین مشرک ها را عذر بدهد بعد از دیده و دانسته، بعد از علم داشتنش، یعنی دیده و دانسته و فهمیده. این کسایی که جاهل در توحید هستند، در شرک اکبر و کفر اکبر هستند، به اونا عذر بدهد گویا که یهود و نصارا را عذر داده است، گویا که یهود و نصارا را مسلمان گفته است و این کافر است و کفرش نقل کننده از ملت اسلام است و سلف صالح جاهل را تکفیر کرد. انا این حجت است برادران عزیزم. فعل سلف صالح از این دیده با حجت بزرگتر چی شود؟ فعل سلف صالح رحمهم الله. قاضی عیاض میگویند رحمه الله وقال نحو هذا القول الجاهز وثمامه في أن كثيرا من العامة والنساء والبله ومقلدة النصارى واليهود وغيرهم لا حجة لله عليهم إذ لم تكن لهم طباع يمكن معها الاستدلال. وقد نهى الغزالي قريبا من هذا المنح في كتاب التفرق وقائل هذا كله كافر بالإجماع على كفر من لم يكفر أحدا من النصارى واليهود، وكل من فارق دين المسلمين أو وقف في تكفيرهم أو شك فهو كافر. قال القاضي أبو بكر لأن التوقيف والإجماع اتفاقا على كفرهم فمن وقف في ذلك فقد كذب النص والتوفيق أو شك فيه والتكذيب أو شك فيه لا يقول إلا من كافر. کتاب الشفاء مجله دوم صفحه 281. خوب دقت بدید. قاضی عیاض میگه که یعنی جهل را عذر گفتنش را در شرک اکبر، کفر اکبر، اولین عاذری در بین امت اسلام این جاهز بود و این چنین ثمامه به مانند این و این چنین چخلی که گفتیم در اول عبید الله العنبری المعتزلی، اما معروف ترینش جاهز بود. اینها گفتند که عامه مردم از زنها، از کودک ها، آدم های جاهل یا کسایی که تقلید به نصارا و یهود میکنند و به دین امونا هستند یا خودی نصارا و یهود و غیره، یا کسایی که به شرک اکبر، کفر اکبر رفتند، الله بر بالای اینها هیچ حجتی ندارد. الله اینها را عذابم نمیدهد، هیچ عذابی نمیدهد، زیرا که چی؟ اینها جاهلند. و قاضی عیاض میگن که همون ابو حامد الغزالی پیش از توبه کردن و پیش از منهج
این قبوری توبه کرده به منهج توحید بازگشتند، انا عیناً همین سخن رو قریب گفته است که گویا که جهل رو در شرک اکبر کفر اکبر عذر گفته باشد. اما ابو حامد الغزالی توبه کرده و بعد از توبه بیان کرده که جهل در شرک اکبر کفر اکبر عذر نیست و عذری خودش مشرک کفر است. در دوامش میگه که وقائل هذا كله کافر، هر کسی که همین سخن رو بگوید کافر است به اجماع، بالاجماع. یعنی عذری کسی که جهل رو عذر میگوید و قبوری ها رو عذر میدهد به اجماع کافر است. به مانند کسی هست که یهود و نصارا را عذر داده و هر کسی و کل من فارق دین الاسلام و دین المسلمین و جهل را وقتی که عذر میگوید، هر انسانی که از دین مسلمان ها جدا شود و به دیگر دین رود اون را هم عذر داده است. کسی که همین کار را بکنه کافر است میگه. بارک الله فیکم. پس هر کسی که توقف بکند در تکفیر مشرکین میگوید این به تحقیق فقط کذب النص، به تحقیق دروغ شمرده است نص را. و توقیف او شک فیه، یعنی توقف کردن در تکفیر مشرکین و کفار یا که شک کردن در تکفیر کفار و مشرکین، این دروغ شماریدن است نصوص قرآن و سنت را. شک کردن در کافر بودن مشرکین این به وقوع نمی پیوندد، به وجود نمی آید مگرم از کافر. لا یقع الا من کافر. پس ابن قدامة المقدسی رحمه الله به این عذری جاهز رد زدند و گفتند اما الذي ذهب الیه جاهز، اما آن چیزی که جاهز رفت و گفت که جهل در شرک اکبر کفر اکبر عذر است و اینا معذور هستند، قطعا ان النبي صلى الله عليه وسلم امر اليهود والنصارى بالاسلام واتباعه وضمهم على اصرارهم، يعني ورد عليه وعلى رسوله. ببینید ورد عليه وعلى رسوله، هر کسی که جهل رو در شرک اکبر کفر اکبر عذر بداند رد زده است بر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و دین اسلام رو خطا گفته است. پس علمای سلف صالح بریده واقع شدن عذری جاهز را و زندیق بودن او را بیان کردند. نظر بکنید به سخن ابن قتیبه رحمه الله، یکی از علمای بزرگ سلف صالح، وفات کننده 276 هجری، یک سال پیش از ابو حاتم الرازی، در کلامش نسبت جاهز میگوید ويعمل كتاب يذكر فيه هجج النصارى على المسلمين فإذا صار إلى الرد عليهم تجوز في الهجج كأنه إنما أراد تبيينهم على ما لا يعرفون وتشكيك الضعفة من المسلمين، وتجده يقصد في كتب للمضاحيك والعبث يريد بذلك استمالة الأحداث وشراب النبيذ ويستهزئ من الحديث استهزاء على أهل العلم، وقال وهو مع هذا من أكذب الأمة وأوضعهم لحديث وأنصرهم للباطل. در کتاب تعویل مختلف لحدیث صفحه 56. یعنی این به همین گفته اش که جهل را عذر گفته است از همه دروغگوترین این امت است. سبحان الله. ابن حجر عسقلانی در حق جاهز وقتی که سخن میکند سخن ابوالفرج الاصبهانی را ذکر میکند. ابن حجر عسقلانی رد به جاهز میزند و یکی از سخنهای علما را ذکر میکند ابوالفرج الاصبهانی را که ابوالفرج الاصبهانی چی میگفت؟ میگفت که جاهز زندق بود، به زندقه حکم کرده شده بود. بارک الله فیکم. پس سلف صالح وقتی که به این عذری حکم زندق مانده باشند، حکم ردت مانده باشند، حکم بارک الله فیکم کفر مانده باشند و کافرش گفته باشند، من و شما چرا امروز می آییم و منهج و این همه دلیل های وارد شده را انکار میکنیم و والعیاذ بالله به کفر شرک واقع میشه؟ ما این حق رو نداریم. دین ما باید همان دینی باشد که در زمان سلف دین بود
وقتی که در زمان سلف همین چیز دین بود امروز دین است، وقتی که در زمان سلف دین نبود امروز دین نیست. آذری هایی که امروز سبحان الله عذر میدهند دیده و دانسته آشکار و واضح مذهب سلف صالح رو انکار میکنند. سبحان الله. ابن قدامه میگه که اما الذي ذهب الیه جاهز، آنچه که جاهز به همون عقیده رفت، یعنی جهل رو در شرک اکبر و کفر اکبر هم عذر گفت، جاهل رو عذر داد، فباطل یقینا، باطل است این اعتقادش، و کفر بالله، این کفر به الله است، و رد علیه، و رد به الله است، و علی رسوله صلی الله علیه و سلم، و بر رسولش صلی الله علیه و سلم است. ببینید یعنی جاهز چی میگفت؟ خوب دقت بدید، مذهب جاهز رو خوب دقت بدید. میگفت که کافر همون کسی میشود که کفر اکبر و شرک اکبر رو بعد از علم به وجود بیارد، بعد از حجت رسیدن، بعد از فهمیدن، بعد از علم به او رسیدن، اگر کفر اکبر شرک اکبر رو کند کافر میشود، اما در حالت جهل بکند نمیشود. این سخن را همه علما گفتند که این سخن کفر به الله است، رد به الله و رسولش است، تکذیب نصوص قرآن و سنت است، و این چنین آدم کافر است و زندیق است و مرتد است. آیا امروزه آذری ها سخنشان عیناً مانند سخن جاهز نیست؟ حتی از جاهز هم مگر بدتر نیست؟ زیرا جاهز در بعض حالات میگفت که در این دنیا کافر، در آخرت اینها مسلمان هم میگفت. بالاخره نتیجه سخنش باز مثل همین جهمی ها میشد. امروز جهمی ها مگر نمیگویند که هر کسی که شرک اکبر و کفر اکبر را از این قبوری ها انجام میدهند، یا حاکمانی که به حکم غیر الله حکم میکنند، یا دشنام دهندگان الله و رسول، یا استهزاء کنندگان، یا کسی که طواف به قبر و عبادت به قبر و ذبح و نظر به قبر میکند، اینها شرک را میکنند، اما از سبب علم نداشتنشان، از سبب جاهل بودنشان، از سبب نفهمیدن و کفر و شرک را ندانستنشان اینها عذر دارند و اینها مسلمانند و برادران ماند. یعنی کفر در نزد این جهمی ها کفر فقط عناد وجود دارد. خیلی که سلف صالح به جاهز رد زدند و گفتند که جاهز کسی که فقط کفر عناد دارد، کفر جهل را انکار میکند. ابن القیم الجوزی هم گفتند جاهز برای این تکفیر کرده شد که گفت همان کس کافر می شود که کفر را دیده و دانسته به علم بکند، اما به جهل کند کفر نیست. ما گفتیم این دین ما مسائل بزرگ و کبار دارد، به مانند کفر اکبر ظاهر و شرک اکبر ظاهر که ترکش از اصول دین است. فهمیدن توحید دارد که علم در بالای توحید از اصول دین است. کسی که ترک نکند شرک و کفر اکبر ظاهر را و کسی که جاهل بماند در بالای توحید، پس اصول دین خود را ندارد. پس در این مسئله جهل عذر نیست، اما در مسائل خفی، در مسائل جزئیات جهل عذر است. سبحان الله. کسانی میگویند که در کفر اکبر و شرک اکبر بعد از علم داشتن کافر میشوید، یعنی فقط کفر عناد را قبول دارند، اینها سبحان الله البته که به کفر و شرک واقع شدند. سبحان الله. پس بدانید امروز کسانی که آذری هستند کفر شرک را انجام دهندگان کفر شرک را برادر میخوانند، از نام اونها مجادله میکنند، اهل توحید را به خاطر تکفیر کردن مشرکین خوارج میدانند. این آذری های جهمی به شرک اکبر و به کفر اکبر واقع شدند. اگر این کارشان را دیده و دانسته و فهمیده کرده باشند، اگر ندانسته و نفهمیده در بالای یک مشرک یا یک جماعتی از مشرکین یک آدم عادی عذر داده باشد، در این حالت اول حجت رسانده بعد تکفیر کرده می شود. سبحان الله. ما حجت ها را ذکر میکنیم و مناط کفر اونها را ذکر میکنیم،
خیلی ضرور است. زیرا که بدون دانستن مناط کفر اونها و بدون فهمیدن حجت عقیده انسان مستحکم و کامل نمی شود. بارک الله فیکم. من به شما اولا یک چند کتاب ها رو میگویم که در همین مسئله مطالعه بکنید. کتاب الایضاح و التبیین فی حکم عذر المشرکین، عذر المشرکین بالجهل، این درباره عذر المشرک رفته است. کتاب دوم منشأ بدعت من یسمى المشرکین مسلما، ایمن ابن سعود الانقری. کتاب تکفیر من زعم اخوة النصارى واليهود. کتاب نواقض الاسلام محمد ابن عبدالوهاب و شرح نواقض الاسلام از علی ابن خضر و هر علمای اهل سنتی که وجود دارد. حالا مذهب سلف صالح رو فهمیدید که عذر المشرک مشرک بوده است از دو جهت. از نقل ابو حاتم الرازی و ابو زرعة الرازی به اجماع نقل کردن که عذر المشرک مشرک است. اگر دیده و دانسته باشد، همین عباره رو خوب دقت بدید، ممن یفهمو، اگر فهمیده و دیدن دانسته عذر بدید کفر است. عالم و طالب علم، کسانی که حجت را یا فهمیدند و دیدن دانستن، اینها مشرکند. از حجت دوم از سلف این است که کی را؟ جاحظ را و ابو عبید الله حسین العبقری المعتزلی را تکفیر کردند و اولین پیدایش این بدعت را هم فهمیدید. بارک الله فیکم. و بعد از این بدانید که این کلام همه علمای اهل سنت و الجماعت است که عذر المشرک را مشرک میگویند. از ابن تیمیه رحمه الله شروع شده تا محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله و علمای نجد که به داوود ابن جرجیس رد زدند. در زمان محمد ابن عبدالوهاب از همه سرسختترین و گمراهترین انسان عاذری که خیلی هم به اهل توحید مبارزه میبرد و مشرک ها را دفاع میکرد و به مشرک ها عذر میداد و اونها را مسلمان میگفت، این داود ابن جرجیس بود، عراقی، که علمای نجد به کتاب تأسیس الرد على داود ابن جرجیس، تأسیس النفیس فی الرد على داود ابن جرجیس گویان یک چند کتاب ها را نوشتن که داود ابن جرجیس کافر است به سبب مشرک ها را مسلمان برادر گفتنش است. و محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله هم گفتند و اجماع را نقل کردند و گفتند من لم یکفر المشرکین او شک فی کفرهم او صحح مذهبهم فقد کفر. اجماعا هر کسی که تکفیر نکند مشرک ها را یا شک بکند در کافر بودن اونها یا صحیح شمارد مذهب اونها را، این کافر است به اجماع. اجماع را محمد ابن عبدالوهاب از زمان خودشان نقل نکردند. اجماع همون اجماع صحابه و تابعین است. اجماع سلف صالح را فقط ما اجماع میگیم، دیگر اجماع نیست. ما نظر میکنیم به شرح نواقض الاسلامی علی بن خضیر الخضیر حفظه الله و فک اسره، علامه اهل سنت و الجماعه، که بسیاری ها نمیشناسند، زیرا که امروز علماء تواغیت در تلویزیون ها کانال ها دارند، شب و روز صحبت میکنند، هر چیزی که میخوان میگند دفاع از تواغیت میکنند، رادیو کانال ها دارند. اما این علامه های اهل سنت، بزرگترین علمای زمانه عصر، محدثین، در درون ترمه، علامه محدث شیخ حفظه الله علی بن خضیر الخضیر زیاده از 25 سال یا 20 سال است که در درون ترمه است، 75 ساله. نواقض در شرح نواقض الاسلام میگوید که کسانی که کافرها را کافر نمیگویند، مشرک ها را مشرک نمیگویند، یعنی سه طایفه بودند. یکم در این اجماع، یعنی هر کسی که مشرک را
یقینا کاملا مشرک نگوید، کافر است. دوم، کسانی که شک میکند در کفر آنها، دوم طایفه مشرک را مسلمان نمیگوید اما شک میکند، با کفر است، تردد میکند. کسی که مذهب آنها را صحیح بگوید، یعنی بگوید که همین قبوری ها هم راه رویششان خوب است، به اینها کار ندارید، رافضه ها هم خوب هستند، این نصیری و این اسماعیلی و قرامیطه هم خوب هستند، به اینها کار ندارید، اینها هم مسلمان هستند، شما فتنه‌گری نکنید، اینها رو تکفیر نکنید و غیره و غیره بگوید، مذهب اینها را صحیح کرده است، پس اینم کافر است، مشرک است. یا دینشان را باطل نیست بگوید، یا مذهبشان را درست بگوید، سبحان الله، کافر است. اگر دیده و دانسته آنها را مسلمان گفته باشد کافر است. اما اگر جاهل باشد، یگان شبهه داشته باشد، چه خیلی که گفتیم، شیخ میگن که در مسئله اول، یعنی هر کسی که مشرک ها را کافر نگفت، مشرک ها را مشرک نگفت، چیکار میکردیم؟ میگن که ایبین له کفرهم من الكتاب والسنه فان تبین له کفرهم ولم يكفرهم كفره. ذكر ذلك الشيخ سليمان بن عبد الله في مجموعة التوحيد. کسی که از معنای سخن شیخ علی بن خضر فهمیده میشد که کسی که کافر و مشرک را مشرک نگوید، اگر دیده و دانسته بعد از بیان شدن نگوید، کافر است یک باره. اما اگر جاهل باشد، به او فهمانیده می شود کتاب الله و سنت رسول الله که ای کسانی که مشرک را مشرک نمیگوید، بدانید که الله و رسول در قرآن گفت که و من یدعو مع الله الها آخر لا برهان له به فانما حسابه عند ربه انه لا یفلح الکافرون. هر کسی که دعا بکند، عبادت بکند غیر الله را، پس اینها کافرند و الله کافران را نجات نمیدهد. و من یدعو مع الله الها آخر، هر کسی که دعا بکند، عبادت بکند با امروی الله یک اله دیگری را، قبر را اله بگیرد، لا برهان له به، در حالتی که به این کارش یک حجت برهانی از کتاب الله و سنت رسول الله ندارد. فانما حسابه عند ربه، حساب این عذاب این در نزد الله است. انه لا یفلح الکافرون، الله انسان‌های کافر را نجات نمی‌دهد. در همین جا خود الله گفته است که کسایی که غیر الله را عبادت میکنند کافرند. بعد از این که این حجت را به عاذر المشرک رسانیدی، بعد از این هم باز گفت که نه، ما قبول نداریم، مثل امروز جهمی ها، پس به تو واجب است که تکفیرش بکنی، به تو واجب است که این عاذری را تکفیر بکنی. و همین سخن را کی گفته است؟ همه علمای اهل سنت گفتند. ما به شما سلف صالح را ذکر کردیم و علی بن خضر میگن که این سخن را سلیمان ابن عبدالله در کتاب مجموعه التوحید گفتند. بله، سخن سلیمان ابن عبدالله را ما یک چند بار به شما ذکر کردیم که سلیمان ابن عبدالله میگن که من وقع فی الشرک فهو مشرک و من لم یکفر او توقف فی کفره، هر کسی که به شرک واقع شد این مشرک است، به شرک اکبر و کفر اکبر واقع شد کافر مشرک است. هر کسی که همین آدم را کافر نگوید یا توقف در مشرک بودن مشرک بکند، بین له ادله القرآن و السنه، به همین عاذری جاهل، اگر جاهل باشد، دلیل قرآن و سنت فهمانیده و بیان کرده میشد. فان توقف بعد ذلك، بعد از دلیل قرآن و سنت به این عاذری بیان شدنش توقف در تکفیر مشرکین بکند، فهو کافر مثلهم، این کافر مثل اونها است. پس هر کسی که آشکار و واضح مشرک ها را مشرک نگوید، کافر ها را کافر نگوید، قبوری ها را مشرک نگوید، اگر دیده و دانسته باشد، عالم طالب باشد، مشرک است. یک باره قیام حجت به اینها شد، رسیدن دلیل در این مسئله قیام حجت است. اگر یک آدمی جاهل باشد، توقف در اعیان داشته باشد، در این مسئله حجت رسانیده باید تکفیر کرده میشد اگر قبول نکند. اما کسانی که شبهه کردند، شک بگویم شک کردند، به اینها چه خیلی معامله میکنیم؟ علی بن خضر میگه الا یکون مثله یجهل کفرهم فان کان مثله لا یجهل کفرهم فلم یکفرهم کفر. خوب دقت بدید، عالم ها را و طالب علم ها را ما چگونه جدا میکنیم. ما بار دیگر گفتیم که مذهب سلف است و این سخن را خودی ابو محمد مدنی نمیگوید، چه خیلی که جهمی ها مرا متهم میکنند. علی بن خضر هم در اینجا میگوید، ما میگیم که میگه الا یکون مثله یجهل کفرهم، یک آدم باشد که
مثل همین آدم جاهل ماندنش در کفر و شرک همین مشرکان ناممکن است. فإن كان مثله لا يجهل كفرهم فلم يكفرهم كفر. اگر یک آدمی که بیاید و مشرک ها را مشرک نگوید، کافر ها را کافر نگوید، قبوری ها را مشرک نگوید، در حالتی که این آدم در همین مسئله جاهل ماندنش ناممکن است، یعنی یک آدمی عالم و طالب علمی مشهور است، ناممکن است که در این مسئله جاهل بماند، بیاید و تکفیر نکند قبوری مشرک را، خودش کافر است. کفر. خوب دقت بدید به عباره الا یکون مثله یجهل کفرهم، این که مثل همین آدم جاهل نماند در کفر آنها. فإن كان مثله لا يجهل كفرهم، اگر یک آدمی باشد که مثل همین جاهل در کفر و شرک آنها نباشد، فلم یکفرهم، جاهل نیست، میداند و میفهمد اما تکفیر نکرد، کافر از خودش. در این مسئله در دوامش میگن نقل الاجماع على کفر من لم یکفر المشرکین قاضی عیاض فی کتاب الشفاء. در این مسئله میگن در اجماع را قاضی عیاض نقل کردند که کسی که دیده و دانسته فهمیده کافرها را مشرکها را تکفیر نکند، به اجماع کافر است. در کتاب الشفاء مجله دوم صفحه 281. و شیخ سلیمان ابن عبدالله در کتاب رسالتش، سبحان الله، ادریس محکم کنید میکروفون. شیخ سلیمان ابن عبدالله در کتاب رسالتش اوثق عور الایمان ذکر میکنند، در کتاب اوثق عور الایمان ذکر میکنند که بارک الله فیکم صفحه 126 که در کتاب مجمع التوحید و شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله هم نقل میکنند. در کتاب مجمع الفتاوا مجله دوم صفحه 363 هم ذکر شده است. اجماع را همه این علما نقل میکنند که عاذر المشرک مشرک است، عاذر المشرک مشرک است. یعنی در مسئله عاذر المشرک مشرک بودنش، عاذر المشرکی که میداند، علم دارد، میفهمد مشرک بودنش، اجماع را نقل کردند. کی نقل کردند؟ از سلف صالح. خوب دقت بدید. از سلف صالح ابو زرعه الرازی، ابو حاتم الرازی، ابن ابو زرعه، ابن ابو حاتم الرازی، ابن ابو زرعه نه، ابن ابو حاتم الرازی. و چهارمین سلف بارک الله فیکم حرب الکرمانی. و این چنین اجماع سلف را در تکفیر جاهز نقل کردند علما. و این چنین قاضی عیاض نقل کردند در تکفیر عاذر المشرکین. و این چنین محمد ابن عبدالوهاب. و این چنین شیخ سلیمان ابن عبدالله در کتاب رسالهشون اوثق عور الایمان صفحه 226. و این چنین در کتاب مجموع التوحید ذکر شده. و این چنین شیخ الاسلام ابن تیمیه در کتاب مجموع الفتاوا مجله دوم صفحه 363 ذکر کرده. و علماهای دیگر خیلی زیاد ذکر کردن اجماع را. این اجماع ثابت شده است، ثابت و ثبوت یقینی، که هر کسی این کار بکند کافر می شود. پس از همین فهمیده می شود که عاذر المشرک مشرک است. اما کفاره که ما اونها را تکفیر میکنیم و به ما واجب است که فرض است که تکفیر بکنیم، به دو قسم تقسیم میشوند. شیخ علی بن خدیر در نواقض الاسلام گفته است. قسم یکم من اجمع العلماء على كفرهم ممن ليس من اهل القبلة كاليهود والنصارى والمجوس والسيخ وغيرهم. قسم یکمی که همه علما اجماع کردند که ما باید تکفیر بکنیم، اینها کسانی هستند که از اهل قبله نیستند، بمانند یهود، نصارا، مجوس، سیخ و غیر بودیست، که ما باید تکفیر بکنیم، اگر تکفیر نکردیم کافر میشیم. یک باره تکفیر اونها اصول دین است. قسم دوم ما يدعي الاسلام من اهل القبله وقد قام فيه مكفر اجمع العلماء ولا التكفير به.
قسم دوم از انسان‌هایی که به اجماع ثابت شده که به ما فرض عین است که تکفیر بکنیم، این کسانی هستند که ادعای اسلام رو میکنند. من یدعی الاسلام، اون کسانی که دعوای مسلمانی میکنند از اهل قبله، اما به یک مکفر واقع شدند، به یک شرک اکبر و کفر اکبر واقع شدند. اجمع العلماء على التکفیر به، همه علما اجماع کردند که اینها باید تکفیر کرده شند. و اجمعوا على تکفیر من قام فيه مثاله، و اجماع کردند بر تکفیر کسی که به همین مثال به مانند همین کفر اکبر و شرک اکبر واقع شدند. به مانند گفتند نصیری ها، شیخ الاسلام ابن تیمیه فتوا دادند به تکفیرشون و گفتند که انهم اکفر من کثیر من المشرکین، اینها کافرتر هستند از بسیار مشرک و کافرها دیده. نصیری ها، قدیانی ها، یا که بگویم این چنین اسماعیلی ها، در روزها یا در روزها هم میگن، بهایی ها، بابایه ها، رافضه ها، باطنیه ها، همه اینها کافر هستند. ما باید تکفیرشون بکنیم به اجماع علما، چخیلی که در کتاب مجموع فتاوی شیخ الاسلام ابن تیمیه جلد دوم ذکر میکنند و در کتاب صارم المسلول هم ذکر کردند و در کتاب شرح البسام نیل المعارب هم ذکر شده است و در کتاب در باب حکم المرتد صفحه 514 هم ذکر شده است. بهائیه، بائیه، بارک الله فیکم. کسی بیاید و اینها را دیده و دانسته نه مسلمان است بگوید کافر است، عذر بدهد کافر است. بارک الله فیکم، بارک الله فیکم. و در دوامش علی بن خضر میگند و علما این چنین اجماع کرده اند در تکفیر جهمی ها، چخیلی که ابن القیم الجوزی در کتاب نونیه 500 از عالم را ذکر میکرد که جهمی ها کفرند. بارک الله فیکم. پس ما باید خوب در این مسئله اهمیت بدهیم و عذری نباشیم که عذر المشرک مشرک است. علی بن خضیر خیلی خوب بیان میکند و میگوید که حکم من لم یکفر هذه الاقسام الثلاثه فی تفصیل، حکمی کسایی که این سه طایفه را، سه قسم را تکفیر نکردن تفصیل دارد. قسم یکم، طایفه اول، یعنی کسایی که از دین مسلمانی نیستن، از دین اسلام نیستن، یهود، نصارا، مجوس، بودیست گفتیم. دوم طایفه، کسایی که خود را به اسلام نسبت میدن، به کفر اکبر و شرک اکبر واقع شدن. سومینش کسایی که از آدم‌های عامه هستند، به شرک بگویم از آدم‌های عامه هستند و در مذهبی باطنی رافضی یا که جهمی هستند. در تکفیر اینها میگند ما باید تفصیلات رو نظر بکنیم. من لم یکفر الکافر فهو کافر، به همین سه طایفه نظر میکنیم. انا که میگویند قسم اول، یعنی کسایی که یهود و نصارا، این بودیست و سیخ و کسایی که از دین اسلام نبوده رو تکفیر نمی کند. اجمع العلماء على کفرهم، علما اجماع کردن به کفرشون، به کفر یهود و نصارا و هندوس. فهؤلاء من لم يكفر فهو كافر. وقد ساق ابن تیمیه الاجماع، یعنی هر کسی که یهود و نصارا این کفار اصلی را کافر نگوید به اجماع کافر است. ابن تیمیه این را در کتابشان مجموعه الفتاوی مجله دوم صفحه 383 ذکر کردند. قاضی عیاض هم ذکر کردند. این مسئله معروف شد. قسم یکم، یعنی کفار اصلی را کسی که کافر نگفت یک و یک بار کافر است. قسم دوم، کسی که کافر نگفت او انسان‌های را که خود را به اسلام نسبت میدهند، این قبوری، مشرکی، به مانند صوفی ها، به مانند رافضه و غیره. و هو من قام به مكفر ممن اجمع العلماء على التكفير به ممن يقول لا اله الا الله فهنا التفصيل. کسایی که به مکفر واقع شد علما اجماع کردند در تکفیرش، یعنی به مانند کسانی که لا اله الا الله میگویند اما قبر پرستی میکنند. این در تکفیر اونها، کسی که اونها را تکفیر نکند حکمش چیست؟ إن علم أنه قام بهم هذا الكفر فلم يكفرهم بعد علمه فإنه كافر. نقل الإجماع ابن تيمية في كتاب صارم المسلول. ببینید، یعنی هر کسی که خود را به اسلام نسبت بدهد
لا اله الا الله بگوید، نماز خواند و به شرک اکبر و به کفر اکبر واقع بشود، این مشرک است به اجماع. و علما اجماع را نقل کردن که باید تکفیر کرده شد. هر کسی بیاید و عاذری بشود، عاذری تفصیل دارد، گفتند تکفیر عاذری تفصیل دارد. عاذری اگر عالم باشد، این علمه، اگر بداند که همین آدم به شرک اکبر و به کفر اکبر واقع شد و بعد از علمش تکفیر نکند، این کافر است. عاذری عالم، عاذری طالب علم، عاذری که میداند علم دارد به حالت قبوری که به شرک اکبر و کفر اکبر واقع شده است و تکفیر بعد از علمش نمیکند، خودش کافر است. و این به اجماع است. اجماع را ابن تیمیه در کتاب صارم المسلول نقل کردند و گفتند فقال من لم يكفر من اعتقد الوهیت علی کفر. هر کسی که تکفیر نمی کند همون کسی را که علی را اله میگوید کافر است. گفتند این عاذری کافر است. لا شک فی کفر من توقف فی کفری. هیچ شکی نیست در کفری کسی که توقف در کفرش میکند. سبحان الله. حتی بعضی از علما این سخن ابن تیمیه را میگویند که کسی که عاذر المشرکه، که یک مشرک واضح و آشکار را عذر داده از تکفیر نکند، آدم سوم خودش هم مشرک میشد. الله اکبر. گپ درباره سوم رفته شده است. زیرا که میگویند آدم دومی که آدم یکم را مشرک را دیده و دانسته شرکش را کفرش را مشرک نگوید، این خودش شرک و کفر را اجازه داد، این مشرک اعتقادی شد، این خودش به درجه یکم آمد. و آدم سومی که این عاذری را عذر داد، دیده و دانسته عذر داده را عذر داد، این آدم خودش به دوم واقع می شود. بار دیگر میگم در کتاب صارم المسلول گفتند من لم یکفر من اعتقد الوهیت علی کفر. هر کسی که تکفیر نکند کسی را که اعتقاد الوهیت علی را دارد کافر است. لا شک فی کفر من توقف فی کفره. هیچ شک نیست در کفر کسی که توقف در کفری همون مشرک میکند. قول صحیح همین است. یعنی هر کسی که شک میکند و توقف میکند در تکفیر کردن مشرک، در تکفیر کردن عباد قبور، این کافر است، شک نیست. و در دوامش ابن تیمیه رحمه الله گفتن و یدل علیه حدیث مالک الاشجعی، و به این دلالت میکند به چی؟ به کافر بودن عاذر المشرک دلالت میکند حدیث مالک الاشجعی، حدیثی که امام مسلم روایت میکند، حدیثی صحیح است که میگویند من قال لا اله الا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله و دمه و حسابه على الله. هر کسی که لا اله الا الله را بگوید و کفر ورزد به آن چیزی که به غیر الله عبادت کرده می شود، یعنی کفر به طاغوت باید داشته باشد، در این حالت این مسلمان است، خونش و مالش حرام است. ما در مفهوم المخالفه در نزد اهل سنت و الجماعت حجت است. خوب دقت بدید، یعنی معنای این حدیث در مفهوم المخالفه به فهم مخالف حدیث فهمه میبینیم که در پشت این حدیث میبینیم که هر کسی که لا اله الا الله بگوید و کفر نورزد به من دون الله، یعنی به طاغوت ها کفر نورزد، تکفیری طاغوت ها را نکند، تکفیری طاغوت پرست ها را نکند، این مسلمان نیست و کافر است. وجه الدلاله چیست؟ انه لا يحرم مال الشخص و دمه حتى يكفر بما يعبد من دون الله و من الكفر به و تکفیر اهلی. کفر به طاغوت چی است گفتند؟ تکفیر کردن اهل طاغوت است گفتند. کسی که این کار را نکند کافر است. پس ببینید، بار دیگر میگم، یهود و کسایی که کفار اصلی هستند، تکفیر کسی که نکند عالم است، جاهل است، یک بار کفر است. اما مشرکایی که خود را به اسلام نسبت میدهند، کسی که اونها را کافر نگوید به دو قسم تقسیم میشد. عالم، فهمیده و دیده و دانسته، علم دارد، تکفیر نکند کافر است. اما اگر جاهل باشد، اگر در حقیقت یک آدم عوام باشد، تکفیر را قبول کند، اصل تکفیر را انکار نکند، تکفیر در دین ما هست بگوید، اما در بالای همون آدم مشرک توقف بکند به شک و شبهه، به او حجت بیان کرده و بعد تکفیر کرده میشه. قسم الثالث من وقع الخلاف فيه من عوام الطائف المبتدع مثل الجهمية مثلا، فمن علم منهم ودلت أدل على كفرهم فيجب أن يكفرهم وينطق عليه النواقض إن لم يكفرهم. أما من ترجع عنده عدم كفرهم لوجود مانع يمنع من التكفير كون عوام أو وجود تأويل فيهم أو التباس أو جهل، فهذا لا يجوز له تكفيرهم ولا ينطبق عليه الناقض. خوب دقت بدید. قسم سوم عوام جهمی ها، مثلا عوام جهمی ها کافر هستند،
عوام جهمی. هر کسی که بداند عوام آنها را، کفر آنها را، پس به او فرض است که تکفیرشون بکند. اگر دیده و دانسته تکفیر نکند خودش کافر است. عوام رافضه، عوام جهمی را اگر علم داشتگی باشد، دیده و دانسته آنها را تکفیر نکند خودش کافر است. اما اگر یگان شبهه داشته باشد اول حجت میرسونیم بعد تکفیر میکنیم. پس بارک الله فیکم. با همین به شما بیان کشت که من لم یکفر المشرکین او شک فی کفرهم او صح مذهبهم فقط کفر. عاذر المشرک کی و چگونه کافر می شود. اما امروز صحبت ما خیلی طولانی شد، دور و دراز شد. موضوع دوم را فردا میگذاریم. موضوع دوم مناط تکفیر عاذر المشرک، سبب کافر شدن عاذر المشرک، یا چرا ما عاذر المشرک را به کدام حجت، به کدام دلیل و با کدام مناط و سبب تکفیر میکنیم فردا بیان میکنیم. یعنی عاذر المشرک کفر به طاغوت ندارد، عاذر المشرک از ملت ابراهیم نیست، عاذر المشرک الله و رسول را دروغ شمارید و رد کرد، عاذر المشرک اسلام را ندانست، عاذر المشرک کفر و شرک و ایمان و توحید را در یک جا جمع کرد، به همین سبب کافر شد و به این چیزها حجت را فردا میرسانیم. بارک الله فیکم و حیاکم الله بیاکم. این بود که عاذر المشرک مشرک است. به تفصیلاتش در این حلقه از سلف صالح تا امروز به شما بیان گشت. حجت ها در کافر بودن او در کجا و به کدام سبب فردا بیان میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.